هر موقع که سختی دیدی حتما امام زمان را صدا بزن 3 بار. حتما امام زمان را صدا بزن 3 بار. من روزانه 100 بار صدا میزدم. یگانه نقیوا هستم از کشور جمهوری آذربایجان. من در پایتخت آذربایجان در یک خانواده ثروتمند متولد شدم. تک دختر بودم، به خاطر همین هم اسممو یگانه گذاشتن. محیط آذربایجان و باکو اینجوری بود که با دین و مذهب خودشون آشنا نبودن. به اسم شیعه بودیم، به خاطر اینکه ما اجدادمون با ایرانی‌ها یکی و خاکمون یکی بوده. شما تصور کنید آدم در یه خانواده بزرگ باشه، تک دختر باشه، بعد ثروتمند باشه، همه چیز داشته باشه. خیلی با دختر عموهام که خواهر بودن میگشتیم. اهل رقص و اهل آرایش و اهل بگو بخند و خوشگذرانی و حتی هر کاری که از دستمون می اومد انجام میدادیم فقط به خاطر اینکه خوشگذرانی داشته باشیم. یه روز بابام گفته که ما یه خونه بزرگ میسازیم، خونه ویلایی. در ورودی شهر باکو یه محله بود که پولدارا اونجا زندگی میکردن. اونجا که ما رفتیم، بابام درسته که دین و مذهب رو نمیشناخت ولی اهل مهمونی بود. اون موقع بابام یه مهمونی خیلی قشنگ تشکیل داد. متاسفانه تو مهمونهای ما شراب هم بود، گوشت خوک هم بود و ذبح اسلامی اونجا تو بازار کم پیدا هست. در این مهمونی یه خانواده بود که خانم قیافش خیلی فرق داشت از همه، یعنی محجبه بود ایشون. من اولین بار بود که چنین شخصی دیده بودم که مثلا لباسش کامل بود، بعد اصلا از سفره ما هیچی نمیخورد. برای من تعجب آور بود. اون موقع هم من نزدیک شدم به اون خانم، گفتم که شما چرا نمیخورید؟ چون در کشور ما اگر از غذای صاحب خونه مهمون نخوره یه جوری بی احترامی یا نپسندیده اینجوری. ایشون یواشکی به من گفتن که شما اگر از آشپزخونه مثل نون و پنیر و انگور چنین چیزی بیارید من میل میکنم. تابستان بود، من هم داشتیم آوردم از این چیزا. یکم میل کرد، بعد گفت که اگه دوست داشتی تشریف بیار یه روز خونه ما. تقریبا 30 سالش بود ایشون و خیلی یعنی اخلاقش از آدم‌هایی که تا اون روز دیده بودم فرق داشت. خیلی نرم، خیلی مثلا با حیا. لباسش فرق داشت. منم که به دنبال یه چیزهای جدید بودم و هر روز یه چیزی کشف می‌کردم اینجوری. بعد گفتم که یه روز برم خونهشون، که چون جالب بود چرا ایشون مثلا فرق دارن از ما. سریع بعد از چند روز